سلام آقای بتوون. توی کوچولوی من بیا تو. اگر من مانع استراحت شما هستم لطفاً بگویید. نه، میدانی دیگر خواب به سراغ من نمی آید. همانطور که به من قول دادید داستان زندگی خودتان رو بگویید. شنیدن داستان زندگی سراسر رنج من به درد تو چه میخورد؟ چرا آقای بتوون؟ خواهش میکنم بگویید. تو یک بچه معمولی نیستی مثل بقیه بچه ها. شاید قصه زندگی من برای تو درسی باشد و به تو نیروی اراده و پشت کار بیاموزد. من در بن، شهر کوچک ایالت رنانی، صبح روز 16 دسامبر 1770 در یک خانه قدیمی به دنیا آمدم. پنجه صبا نرم و دلنشین بود. ساز ظریفی که مستقیما با ناخن به نوا در می آید در نظر صبا سازی عرفانی بود. صبا در یکی از یادداشت‌هایش می نویسد: ستار که ساخته اوضاع و احوال گذشته ملت ماست، بهترین اسبابی است که نوازنده می تواند با آن احساسات درونی خود و خصوصیات عرفانی موسیقی ایرانی را بیان کند، زیرا کلیه شرایط عرفانی بودن در آن جمع است. نخست نازکی و لطافت صدا که برای تسکین خاطر یکی دو شنونده کافی است. مژده ای دل که مسیحا نفسی می آید، که ز انفاس خوشش بوی کسی می آید. قاصد روزان ابری داروک، کی می رسد باران. مرا تو بی سببی نیستی، به راستی صلت کدام قصیده ای غزل؟ ستاره باران جواب یار مرا، قار مرا، عشق جگر خار مرا. یار تویی، قار تویی، خواجه. گوش کن، با لب خاموش سخن میگویم، پاسخم گو به نگاهی که زبان من و تو. ما چون دو دریچه روبروی هم، آگاه ز هر صبا با تو چه گفتند که خاموش شدی؟ چه شرابی به تو دادند که مدهوش شد؟ ای آن که غم بینی و سزاواری، و اندر نهان سرشک همی باری. رفت آن که رفت و آمد آن که آمد. با سرشت خاکی و طبیعت درختیم، در کویر خشک غربت زمینیان آمدی وه که چه مشتاق و پریشان بودم، تا برفتی زبرم. سرمایه روزگار می باید و نیست، یعنی که وصال یار می باید و نیست. تو که با ما سر یاری نداری، چرا هر نیمه شو آیی به خوابم؟
مایید و در نمدی ما مردم نایی نایی گل گل نایی گل مایید و در وقتی بارون میاد میشنا دورا تو کوچه ما میپیچه تو یه کوچه یه خیام به ما بوی خاطرها خدای بارون تو آسمون درست میکنه رنگی کمون. مردم ده دست به دست کنار چشمه اومدن، ساز نقاره میزدن، میگفتن و میخندیدن. اول چی بود؟ خیال بود، یه ترس بود. تو فکر ما بزرگ شد، درنده مثل گرگ شد. بچه های ده دور بلوط میچرخیدن، میخوندن و میرقصیدن. به یاد اومد، از یاد رفت. خیالی بود، به باد رفت. بالا رفتیم، کوه بود، جنگل انبوه بود، جنگل‌های سبز. پایین اومدیم، دشت بود، باغ درندشت بود، یه ده بزرگ، یه ده آباد، خرمنای سبز، بیشه های سرو، نهرهای پرآب.